سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال جینجر آکادمی خیلی خوش اومدید. قراره که در این ویدیو اسامی برخی از حیوانات رو در زبان آلمانی به شما آموزش بدم. لطفاً یادتون نره که اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، چنلم سابسکرایب کنید و کامنت بذارید. خیلی ممنونم از حمایت گرمتون. حیوانات در زبان آلمانی با توجه به آرتیکل هاشون: شیر، در لووه، پاندا، در پاندا، پنگوئن، در پینگوین، فیل، در ایلفانت، زرافه، دی گیرافه، میمون، در آفه، گورخر، das زیبرا، پرنده، der Vogel،